میخوام یه واقعیتی رو بهتون بگم که زندگیتون رو زیر و رو میکنه. یه فکت کاملا علمی. ما توی یک شبیه سازی خیلی بزرگ زندگی میکنیم. یه سیمولیشن آزمایشگاهی که داخل یک کامپیوتر کوانتومی فوق بزرگ در حال انجامه. کی اون بیرون نشسته داره ما رو برنامه نویسی میکنه؟ یا شاید هم داره بازیمون میکنه؟ یا شاید هم چند تا بچه مزلف ایلین از یه تمدن فوق هوشمند برتر از ما نشستن اونجا دارن تخمه میشکنن ما رو نگاه میکنن. چیزی که میخوام بگم یه چیزی کاملا علمیه. ما توی یک هولوگرام زندگی میکنیم که اطلاعاتش برخلاف اون چیزی که فکر میکنیم اصلا اینجا یا اینجا نیست، بلکه توی مرزهای جهانمون کدگذاری شده. درود به همتون و ماچ به کلتون. اینجا کانال کوانتا ویژنه. من رامون هستم با 0 به جای او، یا به عبارت رسمی ترش رامین جعفری آذان. اجازه بدین خیالتون رو همین اولی کار راحت کنم. اینجا قرار دیکتاتوری علم برقرار باشه. یعنی چی؟ یعنی هر چیزی که ما اینجا میگیم از فکتای علمی ناشی میشه. اینجا قراره که ما سرنخهای همون شبیه سازی که اول ویدیو گفتم، این چیزی که گفتم تخیلی نیستش، یه واقعیته. قراره اونا رو پیدا کنیم و دنبالشون کنیم تا برسیم به واقعیت و بفهمیم که داستان از چه قراره. ما اینجا چی کاریم مثلا؟ چرا اومدیم اینجا؟ ما رو چرا گذاشته تو این شبیه سازی؟ مگه ما مسخرتیم؟ این چیه؟ یه لحظه وایسا، من الان میام. چیزی نبود، حل شد. ما قراره راجع به امپراتوری علم صحبت کنیم. جایی که همه میتونن بر اساس شواهد و مستدلات در کنار هم زندگی خیلی خوبی داشته باشن و به حرفای مادر طبیعت گوش بدن. مهم اینه که ایشون چی میگه، ما اصلا رو حرف ایشون نباید حرف بزنیم. هر حرف ایشون داره میگه ما اینجا تکرار میکنیم. قرار قصه بگیم. این مهمه که ما اینجا خرافات و شبه علم نداریم. یه چیزایی مثل فال قهوه، استرولوژی، نمیدونم تأثیر ستارگان بر سرنوشت ما، چشم زخم و اینجور چیزا اصلا اینجا جایی نداره. قراره چیزایی که بلدمو با شما شیر کنم، کلی با هم دیگه حال کنیم، چون خودم قبلا از فهمیدنشون کرکوپرم ریخته. ضمناً منتظر باشین آخر همین ویدیو قراره براتون یه آس رو کنم. نزنین جلو، صبر کنین، کلی حرفای قشنگم قبلش داریم. قراره اینجا توی این کانال، اجازه بدین قبلش یه معرفی کلی از خودم بدم. مدرک لیسانس فیزیک حالت جامد از دانشگاه کاشان دارم. کارشناسی ارشد فیزیک پزشکی از دانشگاه تربیت مدرس. من صرفاً فیزیکو خوندم برای اینکه به یه سری از سوالای بچگیم جواب بدم. خب ما همه توی کودکیمون یه سری سوالاتی داشتیم. از همه چی شگفت زده می‌شدیم. یعنی اصلا بچه ذاتش اینه، با همه چی با سوال برخورد می‌کنه دیگه. این چیه؟ اون چیه؟ این چرا سرده؟ اون چرا گرمه؟ این چرا قرمزه؟ اون چرا سبزه؟ اصلا دنیا کی به وجود اومده که قرار از بین بره؟ و از این جور داستانا. همه ما معمولاً یه جورایی درگیر زندگی میشیم و این سوالا رو یادمون میره و جاشو میده به یه سری سوالای سطحی‌تر که حالا اونها مهمه ها، ولی خب به نظر من اینا مهم‌تره، چون منجر به آگاهی میشه. واسه همین من رفتم دنبال جواب این سوالا و خب راهنمایی‌های درست و غلط زیادی این وسط گرفتم که باید بری نمیدونم از فلانی بپرسی، فلان رشته رو باید بخونی، فلان کار رو باید بکنی، فلان کتابو بخونی. همه چی امتحان کردم تا اینکه رسیدم به اینکه جواب سوالات من توی علم نهفته است و مخصوصا علم فیزیک. رفتم و توتوشو در آوردم و خیلی هم حال داد. حالا اینجا قرار نیست فقط در مورد فیزیک حرف بزنیم ها. یه سری چیزای دیگه هم قراره بگیم، ولی تمرکزمون روی همون علم است و روی اون قصه گوییه. یعنی قرار کودک درونمون و سوالاشو جواب بدیم. حتما راجع به نیمکره‌های مغز شنیدین. نیمکره راست وظیفش چیه، نیمکره چپ وظیفش چیه و اینا در تعادل با هم دیگه چه کاری قراره انجام بدن. یه خلاصه براتون میگم. نیمکره راست مغز اینور مسئول خلاقیت، آشوب، هنر و اینجور چیزاست. یعنی هر کار خلاقانه‌ای که شما تو زندگیتون انجام میدین که خارج عرفه و بیرون از سیستم قراردادی جامعه انجام میشه، توی این قسمت انجام میشه. هنرمندا معمولاً سمت راست مغزشون خیلی فعاله. برعکس سمت چپ مسئول چیزای قراردادی
طبیعی و منطقیه. دو تا 4 تاست. ما هر روز صبح باید بلند شیم بریم سر یه کاری و سر ما حقوقمون رو بگیریم و یه سری کارا رو انجام بدیم. البته توی نیمکره چپ هم وقتی خیلی دقیق‌تر بشیم و جلوتر بریم، یه سری اتفاقات خفن ریاضی و علمی هم اینجا میفته. اکثر دانشمندا نیمکره چپ مغزشون فعاله. من یه مورد عجیب غریبم. یه بار توی دانشگاه یه تستی رو انجام دادم که مشخص می‌کرد چند درصد از نیمکره چپ فعاله و چند درصد نیمکره راست. اصطلاحاً مشخص می‌کرد که آدما راست مغزن یا چپ مغز. بچه‌ها این تست رو انجام میدادن و یه سری‌ها مثلا 70-30 میشدن به نفع راست، یه سری‌ها مثلا 60-40 میشدن به نفع چپ. یعنی مثلا اونی که نیمکره راستش فعال‌تر بود به هنر گرایش داشت، حوصله نداشت صبح از خواب پاشه بره سر کلاس و البته چیزای خلاقانه‌ای هم ازش در میومد. اونی که نیمکره چپش فعال‌تر بود همیشه همه چیش سر جاش بود، میشست درسشو میخوند، مرتب و منظم همه چیشو سر جاش میذاشت. و من وقتی این تست رو دادم به طرز خیلی عجیب غریب و استثنایی 50-50 شد مغزم. یعنی 50% نیمکره راستم فعال بود، 50% نیمکره چپم. اصلا یه جورایی از بچگی اینجوری بودم. فکر می‌کردم که دنیا از کی وجود داشته، چرا از یه زمانی به وجود اومده، خود زمان چیه. حتی یادم یه رابطه‌ای رو بین اعداد پیدا کردم که بعداً توی دبیرستان فهمیدم این اتحاد مزدوج بوده. از یه طرف دیگه هم به نقاشی کشیدن علاقه داشتم، طراحی می‌کردم، شعر میگفتم. شاید همین باعث این بود که همزمان با فیزیک خوندن تئاترم کار می‌کردم. توی دانشگاه روی صحنه می‌رفتم، نمایش اجرا می‌کردم. استادام و رفیقام برگاشون ریخته بود که تو چطوری فیزیک می‌خونی بعد چرا رفتیم تئاتر کار می‌کنی، داستان چیه؟ تئاتر رو من البته خیلی جدی دنبال کردم، چندین اجرای روی صحنه داشتم و خیلی توی زندگی بهم کمک کرد. توی فن بیان، توی قصه گویی، فیلمم علاقه دارم. میتونیم بعداً راجع به فیلم و اینا هم صحبت کنیم که حالا این مال بعداً میشه. مساوی بودن فعالیت نیمکره‌ها باعث شد که من هر دوتای این مسیرها رو پیش برم، تو هیچ کدومش به هیچ موفقیت خاصی هم نرسم. البته یه سریال بازی کردم که توی صدا و سیما متاسفانه پخش شد بعد از 2 سال توقیف. یه سریاتون میدونین چی بود و چه خبر بود توش. اتفاقا اونجا نقش یه استاد دانشگاهو بازی میکردم که اتفاقا فیزیک هم درس میداد. البته خب مطابق با رشته خودم پیش رفتیم توی فیلمنامه. من توی خود فیزیک یه کتاب ترجمه کردم به اسم جنگ سیاه‌چاله که انتشارات مازیار لطف کرد و چاپش کرد. لینکشو میذارم این پایین که اگه خواستین برین تهیه کنین بخونین. احتمالاً دوباره قرار ترجمهش کنم به یه شکل دیگه و چاپ بشه، ولی اگه دوست داشتین میتونین تهیه کنین چون راجبش تو یکی از ویدیوها مفصل صحبت میکنیم. حالا ما توی اینجا یعنی کانال کوانتا ویژن قراره چه کارایی انجام بدیم؟ قراره یه ماجراجویی خیلی خفن رو شروع کنیم. اینجا قرار نیست یه کلاس درس خشک و خالی باشه. اگه در ادامه دوست داشتین و مخاطبایی داشتین که مثلا توی دبیرستان دارن با درسای ریاضی، فیزیک اینا کلنجار میرن، براشون خیلی سخت خوندنش، میتونیم دوره‌های آموزشی برای اونا یا برای بچه‌هایی که توی دانشگاه دارن درس میخونن بذاریم، چون تدریس خصوصی هم انجام میدم. ولی هدف اصلی این کانال اینه که پدیده‌های فیزیکی رو همون جوری که فهمیدم واسه شما هم بیان کنم که پی به شگفتی پدیده‌های اطرافمون ببریم، چون دور و بر ما واقعاً خیلی عجیب غریب تر از چیزیه که فکرشو میکنیم. باور کنید شما برای شگفت زده شدن نیاز به جن و پری و قصه های عجق وجق تخیلی ندارید. من با تخیل مخالف نیستم، اتفاقاً اساس فیزیک تخیله. یعنی فیزیکدانا اول تخیل میکنن و بعد دنبال اثباتش میرن. همون چیزایی که اثبات میشه یه جوری پرای آدمو میریزه که اصلا بیا ببین. معمولاً هم فیزیکدانای نظری خب خیلی معروف‌تر از فیزیکدانای تجربی هستن یا دانشمندایی که توی آزمایشگاه دارن کار میکنن. مثلا همه ما اینشتین رو میشناسیم یا نیوتن و قصه‌شو شنیدیم، داستان سیبی که خورد تو کله‌شو میدونیم، ولی کمتر پیش میاد که مثلا موزلی رو بشناسیم یا مایکلسون رو بشناسیم یا کسایی که توی آزمایشگاه زحمت کشیدن دهن خودشون سرویس کردن که اتفاقا نظریه‌های این آقایون رو اثبات کنن. خود اون فیزیکدانای نظری شاید زندگی‌های خیلی جالبی هم نداشتن و تو فقر و فلاکت یه سریاشون زندگی می‌کردن، البته نه همشون. اینجا ما قراره حرفای علمی بزنیم و علم یعنی چیزی که بر اساس مشاهدات، تجربیات و ریاضیات بنا شده. این چند تا چارچوب خیلی مهمن. اصلا نترسین، من قرار نیست بیام اینجا بگم که بر اساس فلان نظریه اگر فلان و بهمان را به اضافه رادیکال فلان و بهمان کنیم اصلا به قیافه این اینشتین میخوره. اینجا مثلا اینقدر براش مهم بوده باشه این روابط. و زبونو ببین تو کجا در آورده با اون سیبیلاش. ما هم اینجا قراره قصه بگیم، قراره کلی حال کنیم، قراره زبون در بیاریم برام.
اساس کار این کانال قرار روی حدیثی قرار بگیره از حضرت انیشتین. ایشون فرمود شما اگه نتونین یک پدیده فیزیکی رو برای مادر بزرگتون توضیح بدین یعنی نفهمیدینش. پس من سعی میکنم یه جوری براتون توضیح بدم که مثلا انگار دارم واسه مامان بزرگم توضیح میدم. البته سوء تفاهم نشه ها، من میدونم که شما آدمای فرهیخته‌ای هستین. عموما کسایی که اصلا یوتیوب رو به عنوان یک پلتفرم و رسانه انتخاب میکنن واسه تماشا کردن آدمای فرهیخته‌تری هستن دیگه، چون میشینن ویدیوهای طولانی‌تر میبینن، دوست دارن یاد بگیرن. همه عزیزانی هم که تو اینستاگرام خیلی فعالن من بهشون این پیشنهادو میدم که بیشتر بیان توی یوتیوب. اینجا خیلی حسابی تره، خیلی درست تره. ما اینجا هدفمون آگاهیه. حالا یه سوال خیلی مهمی که این وسط پیش میاد اینه که چی؟ یعنی ما اصلا فهمیدیم اینشتین چی گفته یا نیوتن چی گفته یا فلان دانشمند چی گفته، چی کار کنم؟ جوابی که من میتونم به این سوال مهم بدم اولین قدم آگاهیه. ما در حال ورود به یه دوران جدیدیم. تقریبا داریم همه چیزو تحویل یه موجودی میدیم به اسم هوش مصنوعی که اون قراره خیلی کارهای عجیب غریبی بکنه. همتون الان میدونین چت جی پی تی اومده، دیپسیک اومده زده رو دستش، جمنای اومده نمیدونم فلان کرده. اگه این آگاهیه رو نداشته باشیم کلامون پس معرکه است. دومیش خودخواهیه. انسان برای خودخواهیش دنبال فهمیدن میره. فیزیکدانای نظری دوچار یه خارشی میشدن در یکی از اعضای بدنشون که همون مغزشونه. بعد فکر نکنید اون خارشه باعث میشد برن دنبال اون خودخواهیشون و جواب سوالاتشون. نیوتن وقتی اون سیبه خورد تو کلش گفت بابا چرا این باید بیاد پایین؟ به جای اینکه بپرسه مثلا الان سیب کیلویی چنده، به اون خودخواهی که اون سوال رو تو ذهنش ایجاد کرد پرداخت. چرا این سیبه به جای اینکه بیاد پایین نرفت بالا؟ ممکن بود هر کسی بپرسه خب که چی؟ مثلا حالا میرفت پایین، میرفت بالا، غیر می‌خورد میرفت تو جوب. به تو چه؟ مرد حسابی زندگی تو بکن. ولی همون سیب باعث شد که نیوتن بیاد به ماه فکر کنه و اینکه چرا ماه از مدار زمین دور نمیشه. بعد گرانش رو کشف کرد. شاید اگه همون موقع به نیوتن میگفتی آقا 200 300 سال دیگه این کشفیات تو باعث اختراع یه چیزی میشه به اسم هواپیما یا مثلا فضاپیما، ما میریم تو فضا فلان، میگفت آ دریوری نگو، چی میگی بابا، من یه فکری کردم یه چیزی کشف کردم واسه خودم. همین الان ما کشفیاتی توی فیزیک داریم که نمیدونیم الان به چه دردی میخوره، مثل برهمنهی کوانتومی که این قرار بعداً باعث پورتال زدن ما بشه. ریکن مورتی رو حتما ببینید، یه سریال انیمیشنی فوق‌العاده است. من احتمالاً خیلی ارجاع بهش بزنم، یه دانشمند دیوانه که داره خیلی کارهای عجیب غریبی میکنه، بعداً بهش میپردازیم حتما. اصل ماجرا اینه که این کشفیات قراره باعث یه سری اتفاقات بزرگ در تکنولوژی آینده بشن. علاوه بر این من خودم به زندگی دانشمندا خیلی علاقه دارم. مثلا شما میدونستین که همین آقای نیوتن یه هیولایی بود که اصلا هیچکی جرئت نمیکرد بهش نزدیک بشه، یا اینکه تا آخر عمرش اصلا مجرد مونده بود. ناگفته‌هایی از زندگی آلبرت اینشتین، دعوایی که با نیلز بور داشت و تمام عمرش ادامه پیدا کرد، البته نه دعوای بزن و مثلا فوش و فوشکاری‌ها، یه دعوای علمی خیلی درست حسابی که باعث پیشرفت علم شد. و کلی دانشمند دیگه مثل لودویگ بولتزمان، مثل هایزنبرگ، مثل Say my name. ولفگانگ پاولی، مثل پل دیراک. Say my name. هایزنبرگ. البته بگم هایزنبرگ اون آقای هایزنبرگ توی بریکینگ بد نیست، ایشون اسمش رو از روی اسم این دانشمند ما برداشته. آره فکر کردی. You're goddamn right. خلاصش کنم ما اینجا قرار راجع به نظریه ریسمان، کوانتوم، نسبیت، اتم، نور، ذرات بنیادی، نظریه‌های مختلف مدرن فیزیک و صحبت کنیم، ولی اصلاً قرار نیست پیچیده‌اش کنیم. قراره دور هم باشیم، یه جورایی هم فانه هم تماشا. فال قرار نیست بگیریم، هم فال هم تماشا. حالا شما لازم نکرده از من ایراد بگیری. حالا با این تفاسیر اگه حال کردین که این کانال رو دنبال کنین و اگه دوست دارین که من ادامه بدم با قدرت، دکمه سابسکرایب رو که این زیره بزنین، یا اینوره یا اینور، کنارش هم یه زنگوله هست، اونو اگه بزنین هر ویدیویی که من بذارم براتون نوتیفیکیشنش میاد. دور هم باشیم و عشق و حال کنیم. کمربنداتون رو سفت ببندین چون قراره بدجوری اوج بگیری. حالا وقتشه که اون آسی که اول ویدیو گفتم و براتون رو کنم. کوانتوم ویژن، رامون، باور نکن چیزی که دور و برت میبینی همه یه ماجرا نیستش و نمیارزه ریسکش کسی بیاد به تو تمام واقعیت رو بگه، ولی من بهت میگم ماجرا چیه. جای پاییه توی مسیرت که اگه روی اون بری جای خالیه، توی ذهنت پر
میشه از نور رنگ موج. اونایی که رو به اوج قبلا من و تو این مسیر رو رفتن و فرکانس و انرژی پشت سرشون اونجا گذاشتن رو همه چی و اسمشون رو ابدی کردن. بلدی حتما چون اسمشو شنیدی قطعا. آره اینجا دنیای فیزیکه، برعکس شب امتحان دور از استرس و فیری که لعنتی اون چیزی که حقیقت داره اون چیزی نیست که داری میبینی، که چون اینجا دنیای فیزیکه. آره اینجا قراره با هم بریم توی اعماق حقیقت، بدون اعمال طریقت غرق بشیم توی دریای عمیق معنای دقیق هرچی میبینیم و بشکنیم پوست سخت ماده رو، همین جاده رو بریم تا بشکافیم ته و توی دنیای اتما رو. طبیعت رو چه دیدی شاید پیدا کردیم کهربا رو. قرار زمان و مکان رو به هم دیگه بدوزیم بدون این که سر گلاس بشینیم یا آزمایشگاهو ببینیم. باید سر بزنیم به اون بالاها توی خلا پیش ستاره ها سیاه چاله ها کیهانو در نوردیم و هی بگردیم دست به دست با ایلینا. هیچیه داشت تبر نزن رامون اینجاست. داره اینجا دنیا